سلام، من حسام هستم و امروز میخوایم یه گوشی اقتصادی رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. نوکیا 302 که با قیمتی هولوش 2,900,000 تومان میتونید رو توی تاریخی که این ویدیو داره رکورد میشه، یعنی خرداد ماه سال 1400 خریداری بکنید. گوشی به نظر خوب میرسه، حالا در ادامه بیشتر بهش میپردازیم. باید دقت بکنید که این گوشی توی فوریه سال 2019 معرفی شده، اما به خاطر اون پلتفرم اندروید وان، جدیدترین اندروید یعنی اندروید 11، حالا اگه 12 و قلم بگیریم روی اون در واقع بروز شده و میتونید ازش استفاده بکنید. یه سری رقیب برای اون وجود داره. از شیائومی ردمی 9C رو داریم، از سامسونگ A10s رو داریم، از هواوی Y6s رو داریم، یا حتی گوشی G Plus X10 هم میتونه رقیب این گوشی باشه که حالا جای مختلف سعی میکنم که اونا رو بررسی بکنم که توی این رنج قیمتی بتونید هوشمندانه ترین خرید ممکن رو داشته باشید. از طراحی اون شروع میکنم. خیلی گوشی خوش دستیه و خیلی دیزاین خوبی داره، با اینکه یه گوشی اقتصادیه ولی به نظر من اون سادگی که توی اون وجود داره خیلی جذابش میکنه. رنگی که اینجا دست منه رنگ نقره‌ای، رنگ مشکی هم موجوده، میتونید اون رو هم یه نگاهی بهش بندازید. وزنش هولوش 180 گرمه، بنابراین خیلی سنگین نیست که بخواد اذیتتون بکنه. سمت راست دکمه پاور باتن کم و زیاد کردن صدا رو داریم. سمت چپ گوشی هم یه دکمه اختصاصی برای دستیار گوگل و شیار سیم کارت که 2 تا سیم کارت به همراه مموری میکرو SD استفاده بکنید که این گوشی با 64 یا 128 گیگابایت حافظه داخلی عرضه میشه که اگه دوست داشتید اون رو افزایش بدید چنین امکانی برای شما وجود داره. بالای گوشی جک هدفون رو داریم، اسپیکر مونو توی این گوشی استفاده شده و پایین گوشی متاسفانه درگاه میکرو USB رو داریم. خیلی جالب نیستش. باید در نظر بگیرید که این گوشی به نظر میرسه که پتانسیل بالایی برای خراشیده شدن داره و متاسفانه کاوری توی جعبه اون قرار داده نشده که بلافاصله اون استفاده بکنید تا یه مدتی خیالتون راحت باشه. میرسم به صفحه نمایش اون. اندازه 6.26 اینچه، رزولوشنش HD، تراکم پیکسلیش 269 ppi، خیلی بالا نیست ولی خب به عنوان یه گوشی اقتصادی راضی کننده است. پنلش هم که خب طبیعتاً IPS شگفت زدتون نمیکنه. اینجوری نیست که بگید عجب پنل فوق العاده ای داره این گوشی، ولی خب توی لول خودش قابل قبول به نظر میرسه. درباره عملکرد این گوشی باید بهتون بگم که چیپست اسنپ دراگون 429 توی اون استفاده شده که خب یه مقدار وقتی با اون گوشیایی که اول ویدیو بهش اشاره کردم مقایسه میکنید، گوشی ردمی 9C عملکرد پردازشی بهتری رو نسبت به نوکیا 302 داره، اما نه اونقدری که یه اختلاف فاحش تلقی بشه. در عوض باید به این نکته توجه بکنید که پردازنده‌های اسنپ دراگون خیلی عملکرد بهینه‌تری رو دارن و باتری کمتری رو مصرف میکنن. به خاطر همین با وجود باتری 4000 میلی آمپر ساعتی که برای این گوشی در نظر گرفته شده قشنگ 2 روز میتونه باهاتون همراهی بکنه. اما متاسفانه شارژری که توی جعبه وجود داره شارژر 10 واتی که چیزی هولوش 2 ساعت طول میکشه تا باتری رو از 0 تا 100% شارژ بکنید. این گوشی با 3 گیگابایت رم عرضه شده، بنابراین اجرای اپلیکیشن ها تو اون نسبتا روونه توی کلاس خودش و باید دقت بکنید که سنسور اثر انگشت سرعت خیلی معمولی رو داره. انتظار این که یه سرعت بالا رو توی سنسور اثر انگشت از این گوشی ببینید نداشته باشید. خیلی سرعت معمولی داره اما خب کارتون رو به درستی انجام میده. بعد از عملکرد نوبت تنها دوربینیه که برای این گوشی در نظر گرفته شده، البته به جز دوربین سلفی، دوربین 13 مگاپیکسلی دوربین اصلیش که عملکرد خیلی معمولی رو داره، برای ثبت لحظه و اینا جواب میده ولی انتظار کیفیت اصلا ازش نداشته باشید. میتونید با رزولوشن فول اچ دی هم تصویر برداری بکنید و دوربین سلفیش هم رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره که اونم خیلی خیلی معمولیه. خب در نهایت باید بهتون بگم که یه سری نکات مثبت راجع به این گوشی وجود داره. مهمترینش ساختشه، خیلی خوش ساخته. باتریش ظرفیت بالایی رو داره، 4000 میلی آمپر ساعت و پلتفرمش اندروید وان، اندروید خامه، خیلی کار کردن باش راحته. اینا نکات مثبتشه. یه سری نکات منفی هم راجع به اون وجود داره که مهمترینش اسپیکر مونو، پورت میکرو USB، دوربیناش که خب انتظار بالایی هم نداریم. برندهای دیگه‌ای هم که توی این بازه قیمتی عملکرد دوربیناشون خیلی مشابه نسبت به این گوشی. فکر نکنید که اگر برند رو تغییر بدید یهو یه اتفاق خیلی فوق‌العاده‌ای توی عکاسی با موبایل میافته. نه. نکته بعدی که یه مقدار ممکنه که اذیت بکنه صفحه نمایششه که شاید بتونید توی برندهای دیگه صفحه نمایش بهتری رو پیدا بکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. نظر شما راجع به گوشی اقتصادی چیه؟ به نظر من اگر میتونید هزینه بکنید یه مقدار بیشتر هزینه بکنید، یعنی بودجه رو برسونید به 4 میلیون تومان، اون موقع انتخابای خیلی بهتری رو خواهید داشت. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.